سلام، من پرس هستم. خوش اومدیم به یه ویدیو دیگه با من. امروز قراره راجع به این ترازوی جدید شیائومی، مدل شیائومی کامپوزیشن اسکیل S400 صحبت کنیم. یه ترازویی که به درد کسایی که مدام درگیر وزنن میخوره، حالا کسایی که حالا ورزش میکنن، دنبال تناسب اندامن، یا حالا کسایی که بچه دارن و میخوان که مدام روند رشد بچه‌شون رو بررسی کنن. با من باشیم ببینیم که این ترازو به درد میخوره یا نه، چه قابلیتایی داره، چطوری ازش استفاده کنیم و با این قیمتش ارزش خرید داره یا نه. تو نگاه اول وقتی نسخه قبلی کامپوزیشن اسکیل 2 رو با نسخه S400 مقایسه میکنیم خیلی شبیه به همن. یه نگاه ظاهری به نسخه قبلی ترازو بندازیم. اول از همه که میبینیم لوگوی شیائومی روی ترازوی جدید هک شده. روی ترازو قبلی لوگوی امایی که خب به خاطر استفاده کلی شیائومی تو محصولاتش به جای امایی شده. قسمت بعدی که میبینیم لبه های ترازوی S400 لبه های صافتری داره، ولی لبه های اسکیل 05 یا اسکیل 2 یه ذره گردتره. قسمت بعدی اینه که میبینیم اندازه نسخه قبلی یه کوچولو خیلی کم از نسخه جدیدش کوچیک‌تره و میریم قسمت پشتی. توی ترازوی جدیدمون قسمت منبع باتریا این قسمت بالا قرار میگیره که 3 تا هست، ولی توی ترازو قبلیمون منبع باتریا وسط ترازو و 4 تا باتری میخوره و این پایه هاشه که مال این کوچیک‌تره و محکم‌تره، اما پایه های نسخه جدید هم پهن‌تره، یعنی دایره بزرگتریه، هم یه صدای تق تقی میده، یعنی یه کوچولو لب میخوره. بزرگترین تفاوتشون هم اینه که نسخه جدید تو قسمت پشتی یه مربع توخالی پشتش داره، ولی نسخه قدیمی اینو نداره. اول از همه باید اپلیکیشن میهومو از پلی استور یا حالا وبسایت خود شیائومی دانلود کنین و نصب کنین. وقتی که نصب کردین، اگر حساب کاربری داشتین که وارد میشین، اگر نه یه حساب کاربری شیائومی اکانت میسازین و بعد وارد میشین که اینو توی ویدیوهای قبلی توضیح دادیم، میتونین ببینین. اون قسمت به اضافه داریم که اد دیوایس رو میزنیم. اینجا خودش دستگاه رو برای ما شناخته و دستگاه رو آورده، اما اگر دستگاه رو براتون نشناخت و دستگاه رو نیاورد، شما میایین این قسمت هلس ویتینگ اسکیل رو میزنین و حالا اینجا دستگاه براتون اومده. من چون صفحه اولم همون اول خودش شناخته بود، کانکت میشم و میبینین ترازو روشن شد و داره گوشی من و ترازو به هم متصل میشن. خب حالا میتونین تنظیماتش رو برای خودتون انجام بدین، مثلا محیطی که این ترازو اونجا قرار گرفته، اسم دستگاه رو میتونین عوض کنین. خب اینجا میتونین اسم ترازوتون رو عوض کنین، مثلا من همین اسم میذارم بمونه، ولی شما اگر خواستین میتونین اسم دیگه بذارین. جنسیتتون رو مثلا میتونین مشخص کنین، فیمیل یا میل، حالا من همین مرد میذارم. تاریخ تولدتون و وزنتون، قدتون، مثلا من همین 170 که روش بود انتخاب میکنم و
وزنتون که باید برین روش و حالا اندازه بگیره برای شما وزنتون. خب بریم برای رابط کنترل نرم افزار، ببینیم رابط کاربری نرم افزار چجوریه. اول از همه تا وقتی که شما روی ترازو وای نستاده باشین و تنظیمات وزنی خودتون و قد خودتون انجام ندین، بهتون اجازه نمیده درست وارد نرم افزار شین. آریا روی ترازو وایساد و گراف وزنی آریا رو برای ما اینجا داره نمایش میده. میایم اینجا اگر خواستین ممبر منیجمنت رو میزنیم، یه دونه شخص جدید میسازیم. مثلا ما الان اینجا امیر رو اضافه میکنیم. امیر برو برای وزن کشی داریم اینجا. خب اینجا دو تا حالت داریم، یا میتونین که وزن رو از طریق دستی، یعنی خودتون وزنتون رو انتخاب کنین از طریق نرم افزار، یا همین که میره روی ترازو و وزن کشیش انجام میشه. موقعی که میخواین وزن کشی رو انجام بدین، حتما باید هر پا روی دوتا دایره فلزی قرار بگیره و فاصله پاهاتون با هم دیگه حفظ شده باشه. اینجا وزن امیر رو گرفت و ثبت شد. خب ما عدو میزنیم و امیر اضافه شد. حالا الان میریم برای اندازه‌گیری وزن امیر. خب امیر یه دور دیگه بیا پایین، دوباره برو بالا. برو بالا. همینو بالا. آره. همچنان بمون. میبینیم که خطا دارن پر میشن و داره به ما درصدا رو نشون میده. خب تموم شد و گراف وزنی و سلامتی امیر رو ما اینجا الان داریم. حجم آب بدن، حجم چربی، حجم استخون یعنی وزن استخون و حالا پروتئین و متابولیک و خیلی چیزای دیگه. یه دونه جدول برای شما کشیده که تو این جدول وضعیتتون رو نشون میده، شما الان وضعیت بدنیتون به چه شکله. بعد بهتون وزن استانداردتون رو میگه و میگه که چقدر وزن باید کم کنین تا به این وزن استاندارد برسین، چقدر باید از حجم چربی‌های بدنتون کم کنین و حالا وضعیت ماهیچه بدنتون به چه شکله. خب بریم یه نگاه دیگه بندازیم به تنظیمات. اینجا وارد ستینگ میشیم، یه یوزر منیجمنت داریم که شما تعداد اشخاصی که خواستین و اینجا ساختین و اینجا میبینین و حالا میتونین شخص جدیدی هم با اد نیو ممبر اضافه کنین. اینجا شما میتونین بخواین که هرت ریت یعنی ضربان قلبتون رو اندازه بگیره یا نه خاموش روشنش کنین. یونیت ستینگ وزنتون رو میتونین بر اساس کیلوگرم یا بر اساس پوند تنظیم کنین. تنظیم واحد بهتون میده. راجع به این دستگاه یه اطلاعات کلی میده مثل مدلش، مکش و حالا ورژن که روی دستگاه، ورژن اپلیکیشن که روی دستگاه نصبه، ورژن سیستم آمد. اسم میتونین عوض کنین، لوکیشنی که حالا میتونین عوض کنین ببینین کجا گذاشته بودین دستگاهتون رو. مثل من که مثلا 2 تا لوکیشن دارم، بروزکالا و حالا خونه. من روی بروزکالا گذاشتمش. فیرمور آپدیت، اگر آپدیتی بیاد میتونین از اینجا انجامش بدین یا ببینین که دستگاهتون بروز هست یا نیست. هلپ و ادیشنال ستینگ، اینجا رو یه نگاه کنیم. ورژن که اوکی بود، میتونین برای دستگاهتون پسورد بذارین، یعنی برای این اپتون پسورد بذارین و حالا تنظیمات دیگه ای که خیلی چیز خاصی نداره. خب حالا اینجا میتونین با این گزینه خاموش و روشنش کنین که روی صفحه هوم اپلیکیشن می هومتون نشون داده بشه یا نه. گزینه آخرم که دیلیت دیوایسه، اگر این دستگاه رو نخواستین میتونین دیلیت دیوایس رو بزنین و از تو اپلیکیشن می هومتون پاک میشه. یه حالت بالانس تستینگ داریم که
تست تعادل. بریم ببینیم همیشه جور خودش. البته وقتی که روی این گزینه کلیک میکنید یه راهنمایی بهتون میکنه که چه جوری باید وایسید. دستات هم به کمر، وسطش تکون نخور. خوبه. امیر داره رکورد. خب اینجا 12 ثانیه رو داریم که خودش حالا میگه قابلیت تعادلتون چجوری بوده، چقدر خوب بوده و چقدر معمولیه. امیر رکورد قبلی خودت که 2 ثانیه بوده زدی، الان 12 ثانیه تعادل داشتی. یه قابلیت دیگه هم اینه که اگر حالا شما نخواستین، شخص ثابتی نبود که بخواد بره روی ترازو و وزنش رو اندازه گیری کنین و حالا همیشه وزنش رو به طور مداوم و مرتب داشته باشین، یا یه شخصی که حالا گذرا میاد روی ترازو خودش رو وزن میکنه و میره. اینجا گزینه وزن کشی اندازه گیری مهمان هم دارین که شما وقتی گزینه ویزیتور رو میزنین براش تمام این تنظیمات رو انجام میدین و میتونه خودش رو وزن کشی کنه و حالا اندازه گیری قسمت های مختلف مثل ماهیچه و آب بدن و اینا رو همه رو براش انجام میدین. گزینه بعدیمون ویتینگ ویت بیبیه که شما میتونین وزن بچه رو اندازه بگیرین، چون بچه ها نمیتونن به تنهایی راحت روی ترازو وایسن و همینطور وزنها و ترازوهایی که نوزادا رو وزن میکنن خیلی بزرگه، هم میتونین از این قابلیت تو ترازوهای هوشمند استفاده کنین. وقتی که نرم افزار رو میزنین اول باید هر کسی که هست تنها بره روی ترازو. وزنش که ثبت شد حالا همونجا بمون. حالا با بچه میتونه روی ترازو باشه. خب بعدش به شما وزن بچه رو میده و حالا شما میتونین براش شخص تعریف کنین و نمودار براتون میکشه. از این به بعد حالا وزن کشی بچه‌تون هم نمودار داره، یعنی وزن کشی هر بچه‌ای که باهاش وزنش کنین نمودار داره و میتونین روند رشدیشو ببینین. مرسی که تا اینجا ویدیو با ما بودین. لطفا نظراتتون و سوالاتتون توی کامنت ها برای ما بنویسین و اینکه این ترازو به تاریخ امروز که میشه 8 مرداد 1403 یه قیمتی بین 1,500,000 تا 1,700,000 تومان داره. به هم بگین که ارزش خرید داره با این امکاناتی که به ما میده یا نه. پیج اینستاگرام آپاراتو که به ما رو فالو کنین، سابسکرایب کنین و مرسی.